یکی از غذاهای پرطرفدار و اصیل ما ایرانی‌ها تاس کبابه که خیلی از عزیزانمون به خاطری که منع خوردن گوشت رو دارن نمیتونن این غذای خوشمزه رو بخورن. امروز با آموزش تاس کباب مرغ اومدم. یه تاس کباب فوق‌العاده خوشمزه و لذیذ که خیلی هم راحت و آسون آماده میشه. پس تا آخر با هم باشین تا با هم دیگه تاس کباب مرغ رو درستش کنیم. خب برای شروع یه پیاز داشتیم که اینجا من نگینی خوردش کردم. حالا 2 هویج داریم که اون رو به صورت حلقه‌ای خوردش میکنم. هویجامون رو به صورت حلقه‌ای خوردش کردیم. یه دونه سیب زمینی داریم که سیب زمینی رو هم به صورت مکعبی خوردش میکنیم. شما میتونید از سیب زمینی بیشتری استفاده کنید، بستگی به میل و علاقه خودتون داره. سیب زمینی ها رو هم به صورت مکعبی خوردش میکنیم. سیب زمینی ها رو به صورت مکعبی خوردش کردیم. حالا نوبت فلفل دلمه است که من از یه فلفل دورنگ استفاده کردم. شما میتونید از فلفل دلمه سبز یا رنگی هر طور که میلتونه استفاده کنید. فلفل دلمه رو هم به صورت مکعبی خوردش میکنم. حالا نوبت خرد کردن سینه مرغ. سینه مرغتون رو به صورت مکعبی های متوسط خرد کنین. سعی کنید تیکه های مرغ تقریبا با هم دیگه یکسان باشن. من تیکه های مرغ رو هم به صورت مکعبی خرد کردم. تمام موادمون آماده است، میریم که این تاس کباب خوشمزه رو با هم دیگه درست کنیم. داخل تاوه یه مقدار روغن میریزیم. یه دونه پیاز داشتیم که خلالی خردش کرده بودیم. الان داخل تاوه میریزیم و تفتش میدیم تا پیازمون نرم و سبک بشه. پیازمون که یکم نرم و سبک شد، سینه‌های مرغ رو بهش اضافه میکنیم. تو این مرحله من سینه‌ای که مکعبی خرد کرده بودم اضافه میکنم. من اینجا نصف یک سینه مرغ رو که مکعبی خرد کرده بودم به موادم اضافه میکنم. یک کوچولو هم میزنیم. زمانی که سینه‌های مرغ رو به تاوه اضافه میکنین حتما حرارتتون بالا باشه. اینجا نمک، فلفل، زردچوبه و کاری دارم که به پیاز و سینه‌های مرغ اضافه میکنم و با هم دیگه تفتشون میدم. تفت بدین تا سینه‌های مرغتون سرخ بشن. حرارتتون یکم بالا باشه تا سینه‌های مرغ آب نندازن. تو این مرحله من یک کوچولو زعفران به موادم اضافه میکنم و یه تفت کوتاه همراه با زعفران بهش میدم. یکم که مرغ تفت خورد نوبت به اضافه کردن هویجمونه. هویج رو هم اضافه میکنیم و همراه با سینه‌های مرغ یه تفتش میدیم. اینجا 2 دونه هویج داشتم که حلقه‌ای خردش کردم و به سینه مرغ اضافه کردم، تفت میدم. حالا نوبت اضافه کردن رب گوجه هستش. 1 قاشق غذاخوری رب گوجه رو هم به سینه مرغ و هویج اضافه میکنم، تفت میدم تا بوی خامی ربمون در بیاد. کاملا مواد رو با هم دیگه تفت بدیم. بعد از اینکه رب گوجه خوب تفت خورد 2 لیوان آب اضافه کنین و اجازه بدین حدود نیم ساعت سینه‌های مرغ همراه هویج با حرارت کم بپزه. نیم ساعت که از پخت مرغمون گذشت تو این مرحله میایم بهش فلفل دلمه، سیب زمینی، من از یه دونه فلفل دلمه کوچیک و یه سیب زمینی کوچیک استفاده کردم، چند تا دونه آلو و یه قاشق مرزه خشک رو بهش اضافه میکنیم و اجازه میدیم حدود یه ربع دیگه بجوشه. اواخر پخت غذامون بهش چند تا گوجه اضافه میکنیم که من اینجا از گوجه گیلاسی استفاده کردم، میتونید حذفش کنیم. 1 قاشق غذاخوری پودر لیمو عمانی و 2 قاشق غذاخوری آب قوره، آب لیمو یا آب نارنج. یک کوچولو مواد رو با هم دیگه مخلوط میکنیم و اجازه میدیم بپزه تا کاملا جا بیفته. یکم هم زعفران اضافه میکنیم. یکم هم زعفران که اضافه کردیم هم میزنیم، حرارت رو کم میکنیم و اجازه میدیم تا تاس کباب مرغمون آروم آروم بپزه و جا بیفته.
اینم از تاس کباب مرغمون که آماده شد. همونطور که دیدین خیلی راحت و آسون آماده میشه و بسیار هم لذیذ و خوشمزه هستش. بهتون پیشنهاد میکنم حتما این تاس کباب عالی و آسون رو برای خودتون و عزیزانتون درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. مرسی که تا آخر همراه من بودین. ممنونم از دوستانی که با لایک و کامنتاشون باعث دلگرمیمون میشن.